خب چی شده بود؟ از دستش خوب می اومد. امروز مدرسه نیومدم، خبرم ندادم. انضباطم کم میشه؟ نه عزیزم، کم نمیشه. بابات به هم گفته بود که نمیای. الان خونه ای؟ نه، توی پانسیون مامانم. بابات هم پیشته؟ نه. گوشیو میدی مامانت؟ معلمم میخواد باید حرف بزنه. الو. سلام، من هانیم. میدونم. حالتون رو که شنیدم گفتم یه زنگی بهتون بزنم. کی به شما خبر داده هان؟ دانیال خبر داد. برای غیبت روحان بهم زنگ زده بود. دیگه گفته شما هم بیمارستانید. حالم خوبه.